برای چیدن یه سینی 4 نفره یا نون سنگکامون رو خودمون پخت میکنیم. 3 سیخ کوبیده مخصوص گوسفندی میاد. سیخ جوجه زعفرانی 360 گرمی میاد. یه سیخ هم جوجه تمدار که میتونه به انتخاب خودتون چیلی، ماسی، تندوری، ترش یا زعفرانی باشه که ما الان تندوری رو انتخاب کردیم. یه سیخ هم به انتخاب خودتون میتونه کتف و بال یا جوجه با استخون باشه. یه سیخ هم گوجه میاد. بریم سراغ دورچینامون که سبزی تازه داریم، پیاز داریم، ترشی کلم داریم، لیموی تازه داریم. اینم از فلفل کبابیش. حالا نوبت این کرست. اینم از سینی 4 نفرمون که 6-7 نفر رو راحت جوابه.